توی تابستون هم سال که دیپلم گرفتم با 2 تا از این پسرای هنرستان یه آتلیه گذاشتیم و بعد تو این آتلیه شاگرد گرفتیم. هم خودمون واسه کنکور می‌خوندیم. خب ما درسمون نسبتاً ضعیف، خیلی ضعیف‌تر از دیپلم طبیعی و فلان و اینا بود. بعد ما شروع کردیم درس دادن و منم درس میدادم و من طراحیم بد نبود. سال اول 1 سال تموم از ساعت 8 تا 12 ما با فروزی طراحی داشتیم، درست از شنبه تا پنجشنبه. بعد یه صبحشو موزه میرفتیم طراحی، از اشیاء موزه ایران باستان بود کارمون. بعد واقعا فرش شده بودیم تو طراحی. بعد خلاصه من شروع کردم درس دادن و کنکور دادیم. من انگلیسیم نمیدونم 1 شد، ادبیاتم هم 4 شد، ولی چیزم طراحیم 2 نمره با تفاوت نیم نمره 2 شدم. ولی همه اونایی که من بهشون درس داده بودم قبول شده بودن. خب اونا درسشون خوب بود. دختر همین ارژنگی انگلیس بود و منم، ولی همه خواهر برادرام آلمان بودن. من یه جوری دلم خواست خودم زندگی کنم، خودم یاد بگیرم. آلمان میرفتم دوباره یه خونه دیگه‌ای بود. خب بعد حتما میرفتم یه درسی میخوندم که باب میل خانواده بود و اینا. بعد این به من گفتش که اسمش بانو بود، گفت پریوش بیا بریتیش کانسل یه چیزایی داره، امکاناتی داره، تو رو بهت ویزا میدن، اینا میایی با یه خانواده زندگی میکنی، اینا بچه دارن، تو از بچه اینا رو میبری مدرسه میاری، بعد اصلا میری کلاس انگلیسی. خب هیچی پولی نمیدی، تازه اینا به پول تو جیبی میدن. من گفتم مگه اینو به مامانم بگم یعنی کنف یکم میشه. مامانم هیچی نگفتم. رفتم بریتیش کانسل و نمیدونم فلان و اونا برای من یه خانواده پیدا کردن، خارج از لندن هم بودش. دیگه یه روز خانوادگی نشسته بودیم، مامانم گفت ابداً اصلاً باید بری کارگری خونه بکنی، میخوای بری برو پلو خواهرتین و برادرتین. بابام گفت خانم یه ذره آروم باش، بذار ببینم چی میگه. گفتم ببین پدر، من فکر میکنم که سرنوشت هر کی از دست خودشه. من سرنوشتم رو تو این میبینم، اجازه بدیم من برم. یه ذره گریه کردم. بعد مامانم هم گریه کرد و نمیتونم دخترم بذارم بره کلفتی کنه فلان. گفتم مامان حتی اگر اینم بکنم هیچ عیبی نداره، بذار من برم بزرگ بشم، بذار من برم زندگی کنم. دیگه مامانم به اجبار، چون پدرم گفت نه بذار این بره، من میدونم که این داره چی میگه. خب اینم خودشون اونقدر مهاجرت کرده بودن، سختی کشیده بودن، میدونستن سختی بالاخره آدم رو به یه جایی میرسونه. موافقت کردن و دیگه من رفتم با خیلی پول کم و باشونم قرار گذاشته بودم. اینا خب خرام و اینا در ماه میدادن. من گفتم که من میخوام خودم کار کنم. رفتم و گفتن که آره بیا رسیدی فرودگاه هیترو، یه ماشینایی هست میاره ویکتوریا استیشنه که یه چراغ نونه، برو زیر اون باستا. من یک کلمه انگلیسی الان خودم میگم وحشت میکنم چطوری من تو هواپیما که نشسته بودم، یعنی آرزوم بود هواپیما سقوط کنه نرم. یهویی فهمیدم که من چه قدمی برداشتم. هیچی دیگه. رسیدیم و یه جا بستم دیدم آره
یه خانم آقا اونجا بستادن و دیگه اومدن منو بردن. دسامبرم بود، سردم بود و سال فیلم میکنم 1967. دیگه رفتم و ولی اینا خب تو هایبیکون بودن، یه شهر دور و لندن نبود. من موندم دیگه. اونقدر اینا منو دوست داشتم. منم خب تو خانواده آذری و دختراشون باید همه کار یاد بگیرن. مثلا قرار نبود من خونه اینا نظافت کنم، مثلا فقط با بچه رو میبردم میمدم. ولی خب من چی کار کنم توی یه دکوره؟ یه ذره نظافت میکردم، یه ذره چیز میخوندم، کتاب برده بودم. عصرام میرفتم کلاس انگلیسی، بعد میمدم با هم شام میخوردیم دوباره. یه روز دیدم نه اینطوری نمیشه. فکر میکنم 2 ماه موندم. یه کسی رو لندن یه آدرس داده بودن، یه خانم روس بود که شوهرش ایرانی بود. بعد چیزی گفته بودن این مثلا کمک میکنه. بهشون زنگ زدم، گفت بیا ببینم. رفتم و تعطیلاتم بود. رفتم و اون گفت نه بیا اینجا، من اتاق دارم اینجا، تو هم میتونی به کار من با هم دیگه بسا کمک من باشی. جمعه و شنبه هم برو کار کن. و چیز خب وسط لندن بود دیگه. منم خیلی خوشحال شدم و اومدم پلوی این خانم آقا تو خود لندن، مرکز لندن. ولی اینجا دیگه روز اولی که من رفتم موزه، خب من تا حالا موزه ندیده بودم که برم مثلا کارای ون گوگ رو از جلو ببینم، کارای مانه رو. ون گوگ دیگه اونقدر این فروزی گفته بود آرزوم بود ون گوگ رو ببینم. وای دیگه اون روز که من رفتم سوار اتوبوس شدم رفتم موزه و دیگه از اینجا من زندگیم شروع شد. دیگه هم کمک اینا میکردم، هم توی فروشگاه لباس کار میکردم. بعد خب پالتو میخواستم، بعد مثلا قسطی کار میکردم. هفته مثلا انقدر از حقوق اول میذاشتن، بعد یه پالتو میخریدم. پولامو جمع میکردم، مثلا کفش میخواستم تیکه تیکه. این روال شد من یه کتاب درست کردم.